سلام به همه کشتی دوستان کانال فرامیدیا، خوش اومدید به خبرهای تازه کشتی که حسابی سر صدا پیدا کرده و تکلیف یه سری از کشتیگیرا که معلوم نبود بالاخره نتیجهش اومد. تازه ترین و مهمترین خبر که همه دنبالش بودن در مورد کامران قاسمپور بود که به دلیل مصونیت تو مسابقات کشوری کشتی نگرفت و مصونیتش قبل از مسابقه تایید شده بود، اما بعد از مسابقه دوباره دستور دادن که به پزشک فدراسیون مراجعه کنه تا دوباره تصمیم گرفته شه که در ادامه انتخابی حضور داشته باشه یا خیر. به نقل از فدراسیون کشتی، جلسه پزشکی درباره بررسی مصونیت کامران قاسمپور و تیم ملی کشتی آزاد کشورمون در محل فدراسیون کشتی برگزار شد. در این جلسه پس از بررسی مدارک پزشکی مشخص شد قاسمپور داره 30% آسیب دیدگی از ناحیه کشاله پاست. بر این اساس فدراسیون کشتی با توجه به گزارش پزشک معتمد کسب 2 مدال طلای قاسمپور در رقابت‌های جهانی گذشته و از دست دادن رقابت‌های جهانی 2023 و بازی آسیایی چین این فرصت رو به این کشتیگیر داد تا در مسابقات بین‌المللی رنکینگ دار در کشور کرواسی حضور داشته باشه. فدراسیون کشتی خاطر نشون کرده که این آخرین فرصت برای حضور این کشتیگیر در چرخه انتخابی تیم ملیه و در صورت عدم مشارکت کامران قاسمپور شانسی برای حضور در رقابت‌های المپیک و جهانی سال آینده نخواهد داشت. پس باید هر طور شده با مسئولیتش کنار بیاد و توی این مسابقه شرکت کنه. دومین خبر جدید اومدن احسان لشکری دارنده مدال برنز المپیک و جهان به عنوان مربی تیم ملی کشتی آزاد در کادر فنی تیم ملی بود. بعد از اینکه همه ستاشون از بابت عملکرد کاوه در انتخاب مربی و کشتیگیرا انجام دادن، سرانجام با یه حرکت کمی مردم ساکت کرد که نتیجهش آوردن یکی از عنواندار المپیک بود. لشکری در فدراسیون کشتی حضور یافت و جلسات هماهنگی رو با محسن کاوه سرمربی تیم ملی کشتی آزاد برگزار کرد تا از فردا در اردوی تیم ملی کشتی آزاد حضور داشته باشه. پیش از این نام مهدی تقوی، احسان امینی، ابوذر اسلامی، رضا افضلی اکبر بهتری به عنوان مربیان دعوت شده به اولین اردوی تیم ملی اعلام شده بود. اردوی تیم ملی از دیروز در کمپ تیم‌های ملی استارت خورد. آخرین خبر در مورد وضعیت نشست شایگان رئیس هیئت استان مازندران با علیرضا دبیر رئیس فدراسیون کشتی کشور بود که تو این گفتگو در مورد وضعیت کشتیگیری که جنجال زیادی بعد از مسابقه در موردش ایجاد شد و برای برگزاری مسابقات آینده با هم صحبت کردند. رئیس هیئت کشتی مازندران یعنی امید شایگان درباره اینکه امیر محمد یزدانی معتقد به اشتباه داوری در مبارزش با عادل پناهیان بود و آیا در این خصوص درخواست بررسی داوری این کشتی به فدراسیون ارائه شده است یا خیر، گفت امیر محمد که در وزن 70 کیلوگرم به اردو دعوت شده، فیلم کشتیش بازبینی میشه اما رأی بعد از اعلام کشتی برنمیگرده. ضمن اینکه تا جایی که به ما اطلاع دادن رأی اعلام شده در این کشتی درست بود. او در مورد اینکه آیا در جلسه امروزش با علیرضا دبیر در مورد عدم دعوت از علی سعودکی به اردو در پی دیسکوالیفای شدنش در مسابقات قهرمانی کشور صحبت شده است یا خیر تاکید کرد. گفت بله صحبت کردیم، در این زمینه تلاش میشه که موضوع حل شه. به هر حال او بعد از کشتی حالش بد شده، باید ما رو در جریان میذاشت که سالن رو ترک میکنه. در این زمینه در حال رایزنی هستیم. رئیس هیئت کشتی مازندران راجع به عدم دعوت از محمد حسین محمدیان به اردو نیز گفت هم در مورد علی سعودکی و هم محمد حسین محمدیان با فدراسیون صحبت کردیم. با نظرات مساعد آنها هر دو احتمالاً به اردوی تیم ملی دعوت خواهند شد. شایگان درباره درخواست میزبانی استانش بر مسابقات مهمی پیش رو هم یادآور شد. در مورد جام تخلیه درخواست کردیم که احتمالاً مرحله نهایی انتخابی تیم ملی میشه، اما بعید است که قبول کنم. ما برگزار کننده 2 جام عبدالله موعد در رده سنی نوجوانان و هاشمی نژاد در رده سنی جوانان خواهیم بود. ضمن اینکه همکنون میزبان اردوی تیم ملی کشتی فرنگی بزرگسالان در استان مازندران هستیم و محسن کاوه هم پیشنهاد دادیم که پذیرای اردوی تیم ملی آزاد نیز باشیم. ضمن اینکه میتونیم میزان اردوهای رده‌های سنی دیگر هم باشیم. نظر شما چی؟ به نظرتون کادر فنی به قولی که در مورد علی سعودکی و محمد حسین محمدیان داد عمل میکنه یا حرفایی برای راضی کردن دل مردم بود؟ برامون تو کامنت ها بنویسید. بدرود.